जाते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया। सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया। آخه چرا اینقدر آهنگای غمگین گوش میدی تو؟ ولی من مطمئنم اون روز دور نیست که این آهنگا رو بشنوی و یاد من بیفتی. حداقل الان با هم خوش باشیم. جدی میگی؟ فکر کردی اون روز میاد که برات گریه کنم؟ غیر ممکنه. همچین چیزی هرگز پیش نمیاد. چون هیچ وقت تو عشق ما غم، غصه یا جدایی نمیتونه راه پیدا کنه. غیر ممکنه. الکی که نیست. تو فقط نامزدم نیستی، فامیلم هم هستی، دخترم من. یعنی تموم شدن رابطه ما غیر ممکنه. رابطه خانوادگی داریم. مگه ممکنه آخه؟ آره اختلاف حتما پیش میاد ولی جدایی نه. داوود، بزرگترای ما اختلاف ندارن، نفرت دارن. منم از این میترسم که نکنه تو آتیش این نفرت رابطه ما هم خراب بشه. بدبختی اینه که رابطه ی عروس و خواهر شوهر خیلی خیلی خطرناکه. اون ناراحتیایی هم که بینشون پیش میاد یه ذره دیر حل میشه، مگه نه؟ هرچی هم سنشون بیشتر میشه ناراحتی بینشون هم بیشتر میشه. هیچ کدومشون هم نمیخوان که بحثای قدیمی رو فراموش کنن، مخصوصا زندایی. ببخشید چی گفتی؟ حواست هست؟ داری از مامان من حرف میزنی؟ میدونم ولی زندایی یه ذره هم تحمل نداره. بی خیال، خودت خیلی خوب میدونی که به مامانم کم ظلم نشده. چه شرایطی رو پشت سر گذاشته خودت خیلی خوب میدونی. یادت که هست؟ خوبم یادت هست. من که چیزی رو فراموش نکردم. بعدم آدم هیچ وقت نمیتونه روزای محکومیتش رو فراموش کنه. آخه تو میدونی اون سرویس چقدر ارزش داشت؟ این همه سال خوب نگهش داشتم تا وقتی دخترم تو این خونه بود با جون و دل ازش مراقبت میکرد. برای اینکه اون ارزش این چیزا رو میدونست. تقصیر خودمه که وقتی عروس شدی بهت رو دادم و تو رو آوردم تو زندگی خودم و پسرم. ای بابا، با خودم گفتم این خانواده‌اش فقیرن، خوب میخوره، خوب میپوشه، چیزایی که تو عمرش ندیده براش فراهم میشه، قدرشون رو میدونه. آخه از کجا میدونستم آدم گدا با این همه ادا؟ ای بابا، یه جوری به خدمتکارا دستور میدی که انگار این چیزا خیلی برات عادی بودن. خب به خودم میگفتی تو این سرخونه رو میچرخوندم، حداقل بشقا به اون سرویس گرونم نمیشکست. شهربانو. بله. دخترم، بعد ازدواجم خودت باید کارهای خونه رو دست بگیری. باید جدا از خونه خودت کارهای خونه منم مدیریت کنی دخترم. فهمیدی که؟ بله. مینا، من هنوزم یادش میافتم عزیزم. برای همین اون لحظات غمگین با این کلمات تلخ برام یادآوری میشن. مامانم خیلی خوب میدونه که من تو رو خیلی دوست دارم و دیبا هم عبدالله رو خیلی دوست داره. مامان اینو میدونه. همچین رابطه ای که نمیتونه تموم بشه. ولی زندایی از نامزدی ما بیزاره. از شهرش مشخصه که براش سنگینه و خستش کرده. واقعا من خودم بعضی وقتا خیلی شرمنده میشم. آره اگه این وصلت رو خودش جور کرده بود انقدر اذیت نمیشد. آخه این رابطم خودت میدونی که براش یه ذره غیر قابل هضمه، میدونی که نه؟ شهربانو، تو خوبی؟ آره مامان، خیلی. میخوام شما دوتا خواهر برادر با هم وصلت کنید. میخوام دخترت با پسر دایش ازدواج کنه. بچه برادرت هم عروست بشه. اینطوری داوود و
و دیبا همیشه با همن. شما دوتا خواهر برادرم همینطور. ازدواج کیو داری میگی؟ بیا. از بچه‌های خودش خبر نداره. متوجه نشدم. میخوام دختر شهربانو با داوود ازدواج کنه. عبدالله هم باید با دیبا ازدواج کنه. ولی کسی از من نپرسید. نظر تو که مهم نیست. اینا نوه‌های من هستن. منم ازدواجشون رو قطعی کردم. مامان، به نظرم این درست نیست. بچه ها هنوز خیلی کوچیکن. نباید از حالا این حرفا رو جلوشون بزنی. این مشکل تو نیست. تو باید بچه به دنیا می آوردی که آوردی. حالا برو. شهربانو اومده. براش غذا درست کن. داوود همش نباید کارهای مامانو یادآوری کرد. مامان چند بار به خاطر رفتارهای گذشتش عذرخواهی کرده. زندایی هم بخشیدتش ولی از ته دل نبوده. گیتی راستش چند وقته میخوام یه چیزی رو بهت بگم. آره بگو. برای چی اینقدر فکر میکنی؟ بگو دیگه. گیتی، رفتاری که من و مامانم باهات داشتیم قطعاً عادی بوده و توی همه خونه ها پیش میاد. تو همه جا بین مادر شوهر و عروس یه مشکلاتی هست. رابطه ما هم با هم همینطوری بوده. خب چی کار میکردیم؟ تو تنها زنداداش من بودی و تنها عروس مامانم. خب برای همین مامان میخواست خیلی قشنگ، خیلی مرتب خونه و خانوادش رو حفظ کنی. برای همین بود که من و اون بعضی وقتا یک کمی تلخ میشدیم. برای همین میخوام هرچی که هست، هرچی که تو دلت رو بذار کنار. به هم بگو، خواهش میکنم. به هم گوش کن، زود باش بگو، چون نمیخوام تو این روابط جدید دیگه مشکلی پیش بیاد. من اون قضیه ها رو خیلی وقت فراموش کردم. دخترم مینا، حداقل چای درست کردن رو یاد بگیر. داوود خیلی چای میخوره. منم عاشق چاییم. شوهر کردن که همینطوری نیست. باید حواست به خواسته هاش باشه. باید به علایق خانواده‌اش اهمیت بدی. باشه، عجله‌ای نیست. تا وقتی عبدالله کاراشو بکنه و برگرده پاکستان، تو هم تلاشتو بکن. حداقل چای درست کردن رو یاد بگیر. آخه مینا خیلی خوب چای درست میکنه. داوود خودش میاد ازش میخواد که چای رو درست کنه. زندادش داوود الان داغه. بعد ازدواج میفهمه چه خبره. ول کن بابا. مینا این حرفا چیه داری میزنی؟ حرف دیگه ای نداری؟ برای چی داری انقدر حساب کتاب میکنی؟ داوود راستشو بخوای من از رفتار زندایی خیلی ناراحتم. مامانم هم همش داره تو گوشم میخونه که اگه بین عبدالله و دیبا مشکلی پیش بیاد زندگی شما دوتا هم خراب میشه. میگه این دوتا ازدواج به هم وصله. یکیش به هم بخوره اون یکی هم کارش تمومه. ببین عزیزم، تو رو خدا با عبدالله حرف بزن. بهش بگو با دیبا درست رفتار کنه، باهاش حرف بزنه. آخه اینجوری که نمیشه. من بعضی وقتا بهش شک میکنم اصلا. نه حرفی در مورد ازدواج میزنه، نه با کسی صحبتی میکنه. واقعا خیلی عجیبه. یعنی اگر رفتارش درست باشه بیاد یه حرفی از ازدواج بزنه، اون موقع میشه یه کاری کرد. تو بهش بگو عزیزم، لطفاً. آفرین. تو چی فکر کردی؟ فکر کردی ما باهاش حرف نزدیم؟ چندین بار صحبت کردیم و هیچ فایده ای نداشتیم. باشه اصلا ولش کن. زمان که بگذره همه چی درست میشه. خیلی خوب، بهت زنگ میزنم. یه نفر اینجاست که مزاحمم شده. آره فعلا، خداحافظ. سلام عبدالله، چطوری؟ خوبم. خیلی وقت حرف نزدی. آره خب، این روزا خیلی سرم شلوغه. اوه،
خب از کارت بگو. خوبه. سال بعد اونجا هوا چطوره؟ زنگ زدی این چیزا رو ازم بپرسی؟ سرده. کی میای پاکستان؟ نمیدونم بابا. نمیدونی؟ یعنی چی؟ بالاخره یه برنامه یه چیزی داری دیگه. من برنامه شخصیمو به کسی نمیگم، فهمیدی؟ ولی عبدالله ما نامزد کردیم. خودم میدونم. این حرف خیلی قدیمیه. یه چیز جدید بگو لطفا. همش زنگ میزنی و از این مزخرفات میگی. من 1000 تا کار دارم. دخترم مگه نمیفهمی؟ اون داره بهت بی احترامی میکنه. حوصلتو نداره. خانواده عمت خیلی ظالم، سنگدل، بی احساس و تنگ نظرن. هرچی هم بهشون محبت کنی بازم براشون مهم نیست. اون مادر بزرگتم که تا لب مرگ ولم نکرد، بچه های منو اسیر خونه دخترش کرد. اونا نمیتونن تو رو خوشبخت کنن. هرچی گریه کنی، زار بزنی جلوی اون یا پسرش، براشون فرقی نمیکنه. عشق شوهر فقط حق اون و دخترشه. ببین دخترش هنوز نیومده، خودشو تو دل پسرم انداخته. مامان، پسرشم خودشو تو دل دخترت انداخته. اینطوری نگو دخترم. عبدالله مثل داوود مهربون نیست. من که حس میکنم عین باباته، سرد و خشک و بی احساس. مادرت به خاطر مادر بودن اونقدری حق داره که برای زندگی دخترش تصمیم بگیره، برای زندگی پسرش تصمیم بگیره، برای بچه هاشون تصمیم بگیره. پس حق من چی میشه رفیق؟ خب منم مادرم. اونقدر حق ندارم وقتی برای زندگی دختر و پسرم تصمیم میگیرن ازم یه سوال کنن؟ چرا نباید با هم در میون بذارن؟ این چه وضعشه؟ فقط مامان میتونه خوب و بد این خونه رو تشخیص بده. من چی؟ من اختیار چی رو دارم؟ تو چی فکر کردی؟ وقتی مادر هست تو رو خود مختار کنم؟ ارزش اونو تو خونم بیارم پایین؟ سن، تجربه، تدبیر اونو همشو فراموش کنم و بشم غلام تو؟ خوب گوش کن، هرچی هم تو سرت هست هیچ وقت جلوی مادر و خواهرم دهنتو باز نمی کنی، چون برای من بیشتر از تو اونا اهمیت دارن. عبدالله هم یه همچین زندگی برات میسازه. از حرفاش کاملا معلومه هیچ علاقه‌ای بهت نداره. آخه تا کی میخوای تو سایه این دیوار بشینی؟ اگه تو قبول کنی هر دوتا نامزدی رو به هم میزنم. قبلا مادر بزرگت اذیتم میکرد، همه ی عمر آرامش رو ازم گرفت. تو این معامله فقط شهربانو سود میکنه. دخترشم میاد خونم و پسرم عاشقش میشه. تو هم تو حضرت عشق شوهرت میمونی. این نامزدی رو به هم میزنم. درست فکر کن تو اون خونه چه ارزشی داری؟ اوضاع من که یادته. چشمات دارن میسوزن، ولش کن، خودم خوردشون کنم. نه مامان، شما خیلی کار میکنین، خسته میشی. اینجا چه خبره؟ دارم برای کوفته گندم آسیاب میکنم. خودت خوب میدونی ما تو خونه کوفته‌ای که با آسیاب درست شده باشه رو نمیخوریم. من تب شدیدی دارم. وقتی باید کاری پر زحمت انجام بدی یهو مریض میشی. ما هیچیمون نمیشه، همیشه صحیح و سالمی ماره. یه نگاه به مامان بنداز، تو این سن وقتی مریض میشه همه یه کارای خونه رو انجام میده. چی شده؟ چرا اینقدر سر و صدا میکنی؟ گندم کوفته رو داره تو آسیاب آرد میکنه؟ خجالت نمیکشی با این کارایی که میکنی؟ چی کار میکنی؟
یه غذا میپزی، اونم از دستگاه استفاده میکنی؟ بابا گندمی که آسیاب آرد بشه نه مزه داره نه قابل خوردنه. دخترم آخه این عادت داره به انواع اقسام وسایل. آخه اون داداشش براش انواع اقسام وسایل رو می آورده. نمیدونم برای چی این مصیبت رو انداختیم گردن خودمون. بیا بریم بابا. همش رو یادمه مامان، ولی من نمیتونم بدون عبدالله زندگی کنم. زندگی شما هم عوض شده، خب مال منم عوض میشه. همونطوری که روزای خوب برای شما اومده برای منم میاد. 24 سال تا وقتی که مادر بزرگت زنده بود من مرده بودم، ولی روز قبل 40مش همه بشقابا، همه کاسه ها، همه قاشقا رو بریزید بره، مخصوصا اون سرویس گرونه. اونو اونقدر دور بندازین که هیچ وقت نبینمش. آوردیشون؟ باید بشکنید همه بشقابا رو، همه چی رو بشکنید. باید با دست خودتون بشکنید. اینا حتی ارزش ندارن من بهشون دست بزنم. گیتی داری چی کار میکنی؟ اینا خاطرات مادر منن، این سرویس ها برای اونه. خیلی دوستشون داشت، خواهش میکنم این کارو نکن. اینا همون سرویسیه که رو تک تک بشقاباش داستان ذلت من نوشته شده. من از هر چیزی که نشون مادرتو داشته باشه متنفرم. همه چی رو عوض میکنم. گیتی حواست هست؟ اتفاقا الان حواسم جمعه، قبلا حواسم پرت بود. اگه میخوای توی این خونه باشی باید طوری زندگی کنی که من دوست دارم، همونطور که من زندگی کردم، ساکت و آروم. ولی الان از اون خبران نیست. کسی نمیتونه منو بیرون کنه. الان حرف منه. از اینجا ببرینشون، همشونو بشکنی. خانم میبرم ولی نمیشکنم. باشه اشکال نداره، همشو ببرید ولی من نبینمش. چشم. زودتر بریم. نقاش چی گفت؟ خانم اون گفت کجا رو میخواین رنگ کنی؟ میخوام همه خونه رو رنگ کنم. میخوام رنگ همه اتاقا رو عوض کنم. باید همه چیز خونه رو عوض کنم. چشم خانم، بهش میگم. نه مامان، من از بچگی عبدالله رو دوست داشتم. بعد ازدواج حداقل به دست میارمش، زنش میشم و بعد اونم کم کم عاشق من میشه. مامان حالا این وصلت ظرف نیست که بخوایم عوضش کنیم. لباس تن نیست که بخوایم امروز ببریم و عوضش کنیم برامون مهم نباشه. ما بدجور گرفتار این روابط شدیم، به این راحتی که نمیتونیم بکشیم کنار. باشه اصلا ولش کنید. بهم بگین چی شده مگه؟ برای چی شما اینقدر داره خودشو سبک میکنه؟ قشنگ مشخصه که اون اصلا اینو دوست نداره. وصیت مادر بزرگت هم فقط برای بچهای منه. عبدالله هیچ وظیفه‌ای نداره؟ ازش بپرس، باهاش حرف بزن. من حرف بزنم جالب نیست. ازش بپرس چی میخواد. برو از عمه جونت بپرس. ببین برای چی پسرش از دخترم بدش میاد. عشقی که تو به دخترش داری، دختر منم لیاقت همین عشقو داره. برو بگو از رفتار عبدالله راضی نیستم. بگو اون عشقی که تو به دخترش داری همون عشقو برای خواهرتم داشته باشه. بهش بگو. زودتر برو. بعدم خوب گوشتو باز کن ببین چی میگم. تا وقتی عبدالله بر نگرده پاکستان، دختر منم تو اون خونه نمیره. مینام عروس این خونه نمیشه. سلام مامان. مامان راستش خیلی وقتی میخوام یه چیز مهمی رو بهتون بگم. پسرم من خودم خیلی نگرانم. الانم باید یه چیز مهمی رو بهت بگم. نه بذارید امروز من حرف بزنم مامان. میدونم شما چی میخوای ازم بپرسی، ولی
وقتی من حرفمو زدم شما هم بپرسید. سلام علیکم. سلام بفرما. داوودم رسید، خوب شد. الان با اینم حرف میزنی. سلام داوود، حالت چطوره؟ من خوبم داداش، تو بگو حالت چطوره؟ کی برمیگردی پاکستان؟ همه منتظرم. من که راستش خوب شد تو هم رسیدی. اینطوری جلو خودت حرفمو میزنم، روشنتون میکنم. چی شده؟ راستش من با یه دختر هندی مسلمان ازدواج کردم. هنا سلام مادر. این همسر منه، اسمش هناست. راستش من 1 ساله که ازدواج کردم، ولی جرأت نمی‌کردم به شماها بگم. واقعا متاسفم داوود. میدونم چقدر این قضیه برای خانوادت سخته، ولی عقلتو از دست دادی؟ چرا داری چرند میگی؟ اصلا حواست به اون دختری که اینجا منتظرت نشسته هست برات مهم هست یا نه؟ خواهرت چی؟ اصلا به بقیه فکر کردی؟ داوود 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 کجا داری میری؟ داوود صبر کن. برم کن. داوود تو رو خدا لطفا ناراحت نشو. گفتم دستمو ول کن، میخوام برم. داوود برای چی از من ناراحتی؟ چرا داری به جای عبدالله منو تنبیه میکنی؟ باشه بیا با هم حرف بزن. نمیخوام بشینم. ببین مینا، نمیخوام بهت بی احترامی کنم، برای همین بهتر الان بذاری برم. داوود قسمت میدم این قضیه رو به زنده‌ای نگو، وگرنه الکی رابطمون تموم میشه. خواهش میکنم داوود، لطفا به هم قول بده که چیزی به زنده‌ای نمیگی. لطفا ببین میشینیم و صحبت میکنیم، یه چاره‌ای برای این کار پیدا میکنیم. لطفا چیزی به مامانت نگو. لطفا خواهش میکنم. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया शिकवाए जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था शिकवाए जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते حالم خوب نیست. فردا صحبت میکنیم. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते सिलसिले
सभी जाते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते. داداش چی شده؟ عصبانی هستی؟ نه چیزی نیست. باشه بده برنج بریزی. بخور. برای چی غذاتو نمیخوری؟ چی؟ میخورم. غذاتو بخور. زود باش بخور. میخوری؟ ممنونم. تو ناراحتی؟ نه مامان اصلا اینطوری نیست. از من قایم میکنی؟ چیزی رو ازتون مخفی نکردم. نه معمولا این موقع بیرون نمیری. به نظرم احتمالا رفتی پیش شهربانو در مورد عبدالله صحبت کردی، درسته؟ نه من اونجا نرفتم اصلا. یه جای دیگه رفته بودم. چطوری دیبا؟ خوبم. چی میخونی؟ اوتلو. دیبا ببینم واقعا عبدالله امروز خیلی بیادبانه باهات حرف زد؟ اکثرا همینطوری حرف میزنی. چیزایی که مامان میگفت اگه اون بهت علاقه نداره خب من میتونم قضیه بینتون رو تموم کنم. دیبا خیلی پسر هستن که میتونی ببینیشون. برای چی داری اینقدر خودتو جلوی اون؟ هر پسری که نمیتونه عبدالله باشه. خودت هم میدونی من از بچگیم فقط یه چهره رو تصور میکردم. زندگی من که قاب عکس نیست که. یه عکس رو بردارم و جاش یکی دیگر رو بذارم. ولی دیبا اون هیچ علاقه‌ای بهت نداره. اون هیچ وقت اینو نگفت. مینا بهت چیزی گفته؟ مینا؟ نه اون چیزی نگفته. این قضیه بین من و توه. خدا رو شکر. جونم اومد به لبم. فکر کردم عبدالله چیزی گفته. نه تماس نه جلسه. آقا آخه امروز وبینار دارید. گفتم که همشو کنسل کن. باشه آقا هرچی شما بگی. منو اینقدر دوست داشتی؟ تو کی اومدی؟ این اهمیتی نداره. تو به هم بگو که چه تصمیمی برای من گرفتی.
خواهش میکنم عزیزم. باشه بیا بشین پیشم. بشین اینجا. بشین بیا اینجا. عزیز دلم، من اصلا همچین هدفی نداشتم. عزیزم میخواستم یه ذره تنهایی فکر کنم، یه راه حل برای این مشکل پیدا کنم. راستش من خیلی ناراحتم. اینطوری نکن عزیزم، من خیلی شرمندم. شرمندگی از طرف من. داداش من بدی کرده به من، به دیبا. ولی داوود، من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. لطفاً منو تنها نذار. تو دیوونه شدی؟ عقلت کجا رفته؟ کی گفته میخوام ولت کنم؟ چطوری این فکر به سرت زد؟ واسه اینکه با هم حرف نمیزدیم. اون روز با اون رفتاری که با من کردی من چه فکری باید میکردم؟ من که دارم بهت میگم، به خدا قسم خیلی ناراحتم. نمیدونم چطوری دیبا رو قانع کنم. اون بد جور درگیره. اون دیوونه بار عاشق عبدالله است و اونو میخوادش. بعدم من نفسم بند میاد وقتی به این فکر میکنم که اگه بهش بگم چه حالی میشه. داوود، اگه زندگی از این موضوع خبردار بشه چی کار میکنه؟ معلومه چی کار میکنه. همه چی تموم میشه عزیزم، همه چی. اگه این قضیه رو بعد از ازدواج بفهمه چی؟ به نظرت ممکنه قبل از ازدواج دیبا به ازدواج ما راضی بشه؟ معلومه غیر ممکنه. باشه اگه اصلا فرض کنیم قبولم کرد و بعدن این موضوع رو فهمید، واکنشش چیه به نظرت؟ برای ما دوتا خیلی بد میشه. من همه چی رو درست میکنم. داوود اون موقع هیچی برام سخت نیست. تو که پیشم باشی همه چی راحته. لطفاً با زندگی حرف بزن. لطفاً سعی کن که راضیش کنی و اینکه لطفاً بیا زودتر ازدواج کنیم وگرنه همه چی تموم میشه. لطفاً آروم باش، گریه نکن. آروم باش، آروم باش. لطفاً. ببین اینو بگیر برای دردونت. اصلا میدونی چنده؟ وای خدای من این داشتم تلویزیون میدیدم. بیا بشین. چیزی میخوای بگی؟ مامان، من میخوام ازدواج کنم خیلی زود. عبدالله داره میاد پاکستان؟ من از اون خبر ندارم مامان. ولی من میخوام ازدواج کنم. من از این نامزدی طولانی خسته شدم. بعدم من برای چی باید یه لنگ پا منتظر بمونم؟ دخترم چی؟ وقتی عبدالله اومد خب ازدواج میکنه. تو وقتی میتونی ازدواج کنی که دیبا ازدواج کنی. من نمیتونم چشم بسته به شهربانو اعتماد کنم. اگه دخترش عشق میخواد، دختر منم همون عشقی رو میخواد که حقشه. عبدالله بالاخره میاد. کجا میخواد بره؟ بعدم اگه من زن بگیرم حداقل تو جایگاهی هستم که بتونم باهاش حرف بزنم. کار پیش میره، من بهشون فشار میارم. هرچی؟ چی کار میکنن؟ وقتی شما برای ازدواج من صحبت کنی قضیه خود به خود پیش میره. شما حالا یکی از عروسی ها رو جور کن. داوود لج کرده که زن میخواد. از این همه انتظار خسته شده. من خودمم میخوام از مسئولیت این دوتا فارغ بشم، ولی از طرف تو هیچ پیشرفتی نبوده. عبدالله میخواد چی کار کنه؟ همش میگه میخواد بیاد. الان 1 سال شده. درسش هم حتما تموم شده. ما خیلی ازش پرسیدیم ولی همش یه کار واجب براش پیش میاد یا امتحان داره که منتظرشه، یا مثلا باید خودم داشتم فکر میکردم بهش زنگ بزنم بگم بیاد. نه خب حالا چی میگی؟ اونجا 1000 تا مشکل هست. تا که میدونی قراره گرین کارتش هم زودتر برسه. گرین کارت؟ گرین کارتش که اومده؟ آره خب یه سری مدارک میخواست که کارشو عقب انداخته و وگرنه خودم میخواستم بگم بیاد.
تو بگو داوود میخواد چه تاریخی رو عروسی بگیریم؟ آره؟ عروسی داوود؟ من اومده بودم در مورد اومدن عبدالله بپرسم. باشه ولش کن، خودم باش حرف میزنم. معلوم نیست شماها کی بهش زنگ بزنید، خودم میگیرمش. وایسا گیتی، فکر کنم اونجا الان شب باشه، احتمالاً الان خوابه. اشکال نداره، منم خواب ندارم. سلام عبدالله، چطوری پسرم؟ نه الان اومدم خونه مامانت. آره پسرم، میخواستم ازت بپرسم. خیلی جالب نیست ولی تو بچه خودمونی. چه تصمیمی گرفتی؟ تا کی برمیگردی پاکستان؟ خب من آخه تا کی منتظر نگه دارم دخترمو؟ چی؟ کسی به من نگفت. داوودم میدونست؟ زنده من میخوام ساکت و آروم طبق میل شما زندگیمو بکنم. زنده من و داوود خیلی همدیگر رو دوست داریم. لطفاً ما دوتا رو به خاطر عبدالله تنبیه نکنید. زنده من دخترتونم، همیشه هم دخترتون میمونم. دختر من این دیگه هیچ نسبتی با عبدالله نداره. تو اگه دختر من باشی رابطتو با عبدالله به هم میزنی؟ داداشتو ول میکنی؟ اگه شما بخواید خب ولش میکنم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.